دوستا و قمای گل سلام. یک چند در پیش که ما یک ویدیو جور کرده بودم درباره انرژی درینکس که خاص طور پر منیزو که ما درباره نقصانات کیفین که مطلب از یک لیول بالبورا و که درباره زو که ویدیو جور کرده بودم. دیگه یک قوما که از استرالیا که زیاده میسیج کرده مر و پرسان کرده که درباره کافی که مگه شما درباره انرژی درینکس جور کردن آیا شما که درباره کافی هم که دن ویدیو جور کردن چرا که برای کافی که دو متضاد گوا گفته میشه. بعضی ها که مگه هلت بنفیتس داره یعنی برای صحت چم که فایده مند است. بعض مردم هم گی برای صحت چم که نقصان ده بزی که کنفیوزینگ دیگه با مردم که میتونه مگه یار هم مطلب چی طور میشه که مطلب نقصان ده باشه هم که فایده مند باشه دیگه برای ازی که مطلب کم وضاحت کنم امی مطلب کم برای مردم واضح شونه که کافی که چیز هلت بنفیتس داره و چطور استعمال کنی اگر چطور استعمال نکنی چی نقصانات داره دیگه ما که مطابق معلومات مطابق واسه از خود که ما کوشش کنم که در زی ویدیو که برایشم که اکسپلین کنم امی کافی را که لیکن پیش از او که ما خود درباره کافی بگم اول موری که دواست سوال از دوست خور که از قومار که سوال زیره ما که برایشم که پلین می در صورت وایس مسیج دیگه شما که اول گوش کن تا که مطلب برایشم سوال واضح باشه از بعد که ما کوشش کنم که جواب از خود که بدم. خب ما موری اول که این سوال را که گوش کنیم. سلام علیکم سرجی، امیدوارم خوب باشین، صحیح و سلامت باشین، فیملی اینا تمام جور صحتمند باشن. پیشنا وایس مسیج رای کدوم آواز من کلیر نبود، امزو خاطر دیلیت کردم، گفتم این دفعه کلیر مسیج کنم برای شما. سرجی ما سالها مشاهده ویدیوهاش مرسل مونم در یوتیوب در فیسبوک خصوصا شما منتور ما هستین و میتر هزارها قومای دیگه هم هسته که شما منتورش هستین. دیگه تشکر یک جان، خصوصا همین ویدیویی که درباره انرژی درینک شما جور کردین بیخی طاق بیخی خوب شی بیخی آسان الفاظ دیگه بیخی همتر کلو خوب بود سرجی، بسیار معلومات زیاد داد اگرچه شما تمام ویدیوهایشون پر از معلوماته. سرجی از شما یک ریکوست داشتم با عنوان شاگرد خمره، اگرچه ما خود ما یک استاد کنفو هستم و میشه در ملبورن کلاب دارم در استرالیا دیگه. امی شما مطمئن خبر دارید که در استرالیا، امریکا، یوروپ و کنتری ها همینجی که همون افرایی که کافی نمخوره بیخی امنار آدم تشاک میشه که او کسی بگه کافی نمخوری مگه چطوره که تو کافی نمخوری. شما میتونید درباره میتر کافی هم میتر یک ویدیو جور کنید که می کافی چی بلاسته، چقدر کافین داره، روزی چند دنیزی نرماله، نقصانات از چیه، شگو مگه بیخی فایده داره. ما درباره ازی بیخی کتاب خواندم، یوتیوب و گوگل و خیلا که بیخی زیاد چک کردم چرا که همی ای بیخی چرا که تام کنفیوزه که یگو مگه فایده داره و یگو مگه نه تا 2 کپ رساییه، یگو مگه 1 کپ، یگو مگه 3 کپ، یگو مگه نه بیخی زیاد نقصان داره. ایو آدم ایران ممنه. پس ما همزو گفتم از شما که بهتر کی هسته که همین معلومات را در قوما پخش کنه. لطفا سرجی همی ریکوست ما را قبول کنید در عنوان یک شاگرد شما. تشکر یک جهان و منتظر شما هستم سرجی. خداحافظ. خب تشکر برای گلمو از این میسیجم که تمام که بسیار خوشحال شدم. واقعا که مطلب اینه که مطلب خالی آزرگو که درباره از کنفیوز باشه بلکه پبلیک کی مطلب که دمنیز مغربی ملک است و نام که بسیار کنفیوز است. مسئله ترست که اینجی کلچرل اکسپکت ازی بسیار دامیننت نه. مردم که صرف امو تردیشن دیگه نه مثلا یک رواج یک رسم که ما میگیم مثلا مودا گوجه که تو میمانی موری گا پیشت که چای میره دیگه نه مطلب دمنی خانی از رجه که تو بود چای یک حصه تردیشن موسته. پس اون چی که تو اونم نه که مطلب تو هلت بنفیتس چه چیز است یا هلت نقصانات چه چیز است دیگه اونجا مردم که در عنوان یک تردیشن اینجا هم منی یوروپ که است یا مطلب منی مغرب که است اول که است بیر بوده دیگه یال د جای بیر که است قد بیر تا هنوز است جایش گرفته نشده توتالی قد از یک جای که است کافی هم که است مطلب اینی دو بیوریجز که است یعنی دو تایپ درینکس که است کافی اینجی پاپولر دینوانی سوشل درینکس است یعنی مردم هر جایی که دوستا یک جایی که شد یا که اونا بیر میره یا که فرمسال که است کافی که است دو است. به هر حال ما که ای سیزیر که بیلی مطلب کم تاریخی پرسپکتیو هم داره مطلب بلیزی کلو یوتیوب ویدیو هست شما که گوشم میتونین که مطلب تاریخی کافی ره که مطلب چرا کافی من یوروپ که پاپولر شد وجهش که چیز بود و بعض مدوارش میگه لیکن اول که بیل ما
درباره کافی بگم که مثلا که آیا این نقصانده یا این که فایده مند است. برای اینکه که ما مطلب چرکی ویدیو از ما که برای عام آدم است، برای چیزا که ما کوشش کنم در زبان عام فهم که جواب شمار که بدم دیگه. برای اینکه که مطلب جواب شمار که مطلب گیار فایده کافی فایده مند یا نقصانده، برای اینکه مو فیصله کنی ایر که ما بیل کی ذهنی حساب کنو که مدیکال ذهنیت مطلب اگر از نقطه نگاهی مدیکال که مبرزی که توخ کنی از نقطه نگاهی مدیکال که مثلا که او چیزی که برین تو استیمولیت ونه نه، مثلا هر چیزی که ونه جان تو گو تبدیلی میره اور که در عنوان مدیسن یا در عنوان دوایی که است اور حساب میشه دیگه. چرکی کافی که منه جسم انسان که تبدیلی میره استیمولنت دیگه، یعنی برین تو که استیمولیت منه یا مغز تو که بیدار منه دیگه، زبان که حرکت میره دیگه. امزو خاطر که چرکی منه جسم انسان تبدیلی میره ایرم که مو در عنوان یک دوایی که است ایره کنسیدر میتونی مطلب از نقطه نگاهی چیزا که است، از نقطه نگاهی مدیسن، از نقطه نگاهی مدیکال که است ما درو گپشی میزنم. لیکن از نقطه نگاهی کلچرالی دیگه اور در عنوان خوراک متر که ما در شروع ویدیو گفتم خو نه اگر موز نقطه نگاهی مدیسن یا مدیکال ولا که است موضوع نگاهی طبی اگر مو ارتوخ کنی بس برای از مو که آسان میشه. چرکی منی نقطه نگاهی طبی که است مطلب که یک بلوک چیزار که مدیکال ایرر که کنسیدر میشه، لیکن برای پرپزی پرکتیکال پرپزیز دو زبان انگلیزا ده گفته انگلیزا که یا برای مقصد از این ویدیو که مطلب ما جواب زیر بدیم که آیا کافی نقصانده یا فایده مند است، ما که صرف دو حصے زور که میگم. یعنی منی مدیسن وقتی که تو اگو کس باشی که تو مطلب مدیسن که تو ادمنستر منی یا مطلب تو دوائی که ادمنستر منی یا میدی اگو کس تو دوائی میدی اون مطلب تو رو یار اگر تو یعنی دو کار کردی مطلب مدیکال ایرر که است حساب میشه. یک چیز است، یک دوزیج است. دوزیج یعنی هر دوائی که تو بگیری اس خود خاص مقدار داره، مطلب خود دکتر دیترمین ندیگه بیست از که مطلب تو ایج تو چیز است، جنس تو کسته چیز است، وزن تو چیز است، باقی چیزا دیگه ما منی نمیخوایم برش مو کسته پیچیده کنم. ساده زبان دوزیج کسته، دوزیج یعنی مقدارش کسته. مطلب اگر تو میگی یار ما یک دوائی رو میگیرم که اون تو اون یار اگر اینی قصد تو دوز که میگیری یعنی یک تراپیوتیک افکت داره، یعنی این کسته تو میتونه برای علاج تو کسته از این که تو زیاد بگیری او کسته خود امزو دوائی کسته میتونه از یک لیول که برسه او تاکسیک جور شنه، تاکسیسیتی یعنی زهر جور شنه. خود امزو دوائی که تو علاج نه از یک خاص مقدارش تو زیاد بگیری او خود امزو کسته زهر است دیگه. امزو خاطر کسته اینجا کسته کافی را اگر تو اینمزی لی تریت نیکیار تو دوزیج را منی کانسپت میلی دیگه. مطلب کافی مطلب یک کیمیکل نیه، منی یک گلوک کیمیکل است. بس من تر پیشنا ویدیو ور که مطلب ما فوکس خو صرف برای کیفین کردم، برای اینکه ساده فهم کردم. اینجا کسته ما فوکس خو برای کیفین منم دیگه. اونجا کسته ما من انرژی درینکس هم ماجمور گفتم که مثلا کسته تو کسته از خود یک لیمیت داری که مثلا تو 400 میلی گرم کسته تو باید زیاد نگیری که مطلب ما مثالش دادم برای کنچ کسته دیگه. این مطلب مقدار کافی رو شما فول ده قراری شما کسته گوگل کده پیدا میتونین. چرک شما که کافی جور منین دیگه بعضیا کسته منی خلطه مایه تر که مطلب منی چیزا من دخته قطره والا کسته جور منه، بعضیا کسته پریس والا کسته کافی کسته جور نه، بعضیا کسته انستنت کافی است. مطلب مختلف طریقه هر کدام شرکی باشه شما کسته مقدار شرکسته گفته میتونه. مطلب اگر لوز والا کافی هم باشه مطلب تو گفته میتونه که یار من یک گوگل که کنی یک ټیبل اسپون ازی کسته مطلب من ازی چی قص کیفینه دیگه. یعنی مطلب مقدار کیفین رکسته شما فول ده قراری کسته چیزا میتونین دوزیج شرکسته میتونین پیدا کنی که مثلا یار ما کسته چی قص کافی بخورم دیگه. مطلب تو رو گفتم که برای هلدی انسان ها کسته برای ایدلز کسته تو 400 میلی گرم کیفین کسته در روز تو رو زیاد نخور دیگه. تو کسته تو یار ما چی قص بخورم که دو چیزر کسته نخور دیگه. ما من پیشنه ویدیو هم کسته گفتم سولوشن از ما چیزا ما خود از ما کسته کافی نمیخورم، خود از ما انرژی درینکس نمیخورم، کوکاکولا کسته نمیخورم، لیکن چای میخورم. بس ما دیگه متر گفتم برای اینکه مطلب مقدار چیزا که ما برای پوره چای نه یک دانه تی بیگ مینداختم. اینجا هم کسته شما یک طریقه کاری است که اگر تم گیار ما کافی کسته خوش دارم بلک کافی رو ما درو گپش میزنم دیگه. مقدارش اینی است که مثلا تو کسته اوره آوگی کنو دیگه، شرفول آوگی کنو دیگه. شاید برای بعض دوستا خوشایند نباشه لیکن ما درو گبی دوزیج چی میدم که مطلب تو باید
اگر تو هیلت کانشیس هستی تو باید مقدار کیفی نظر که است پیدا کنی. دیگه نال مثلا گفتم که کافی مختلف طریقه پیدا میشه و مختلف اقسام کافی است که منیزو مقدار کیفی است. نال مثلا لایت روستید است. لایت روست مطلب کافی که کافی خصوص بینز داره نه مطلب دانه داره دیگه حساب بزرگ کسته نه گرایند مونه بزوات کسته ور یا مثلا روست کده آلریدی مو بینز زو روست نزوات تو گرایند دیگه نال مثلا کسته و لایت روست است میدیم روست است مطلب کسته دارک روست داره یعنی مطلب چه قص بیریو میشه مطلب تو هلکه بیریو منی درمیانه بیریو منی یا مثلا فول مطلب ماکم بیریو مطلب چیز که فول بیریو منی شرکت است دیگه اینی بیریو کدور کسته زبان انگلیسی کسته روست میگه بس تمام فایده مند چی هیلدی تر شی صحت مند تر شی لایت روست کافی است. دوستایی که میخوای مطلب منیش اینترستید باشه از خاطر زو است که دمنی زو کیفین مقدارش که است کمتر است و او چیزایی که مطلب تو میگی هیلدی حسی است که فر مثال که است مثلا منی اموتر که منی میوه که است هم میوهایی که رنگینه و که است برای فایده مند چر که منی زو کیمیکل یا کمپاوند است که مطلب دینوان انتی اکسیدنت که است کارن یا انتی انفلمیتری کارن یعنی انفلیمیشن آمس رم گب دیگه بیسیکلی کسته آمس رزمانی جانت کسته چه از بیروخ تو شاید آمس کده نباشه لیکن درون جانت هر کار که تو کنی آمس نه دیگه تو منال مستن کسته اگر تو دبل منی مندا منی استرس میشی تمام از نکسته مختلف جای جسم تر کسته از بیرو شاید تو معلوم نشنه لیکن از درون کسته ور آمس منه دیگه اینی آمسار کسته روگ منه انفلیمیشن را کسته روگ منه کسته روده تو میتنا آمس کنه گو خوراک شیر چیز کنه به هر حال ما منی دیتیلش کسته نمگم لنگست میتونه باشه انواع و اقسامی ارگنز انسان کسته میتونه آمس کنه مختلف ریزنز کسته بس مطلب اینی انتی انفلیمیتری یا انتی اکسیدنت والا کسته اینی خاصیت داره که مطلب ور حصہ هیلث بینیفیٹس حساب بعضی مردم گیار تو انتی کینسر هم است این مثلا کسته تو از کینسر لیکن اگر تو کافی دارک روست که منی مطلب کلوز بیریو کی کدا کافی است اگر تو مخری منی زو کسته کارسینوژن هم داره مثلا کارسینوژن اور چیزم که کینسر جور منه دیگه اینی تایپی پروتین و شوگر که مطلب تو زیاد کی تیره کنی شره مطلب گوشت تو فول دارک سرخ کی تو کنی که مطلب رنگش فول تیرش نه اون کارسینوژن جور میشه کارسینوژن یعنی مطلب کینسر زا یعنی کینسر پرودوس کردنی والا کسته کینسر جور کردنی والا بخشش باشه ما فارسی اردو انگلیسی کسته گردم کوشش تو مختلف طریقه بگم تاکه برای دوستا کسته واضح شنه دیگه خب یا سرطان زا مگه دمنی فارسی کسته مو دیگه ور د انگلیسی کسته کارسینوژن مگه یعنی یک چیزی یا کمپاوند کیمیکلی یا گو خوراکی یا گو چیزی که مثلا باعث کینسر که شنور کارسینوژن مگه سرطان زا مگه د فارسی کسته به هر حال دیگه نالی کسته ای شد مطلب تایپ کافی و اونم شد کسته مطلب شما رو گفتم لایت روستری چی دوزه چی گفتم شما رو فول تقراری شما میتونین گوگل کن هم هر فرم کافی کی باشه شما میتونین در صورت سپون بگین که مطلب چند قاشق ازی کسته منی مطلب منی قاشق ازی چقدر کیفین میتونه باشه دیگه کپ والا کسته کم کنفیوزینگ چرا که کپ یار کس مختلف دیگه یگو کسته مکشی نه قزریزه یگو نه قص کټه مک دره دیگه تو یا ګورم کپ چې نه قزریزه کپ مېره یگو نه قص کټه کپ مېره دیگه هم خاطر مطلب نارمل کپ کی کانسپت کپ منی امریکا کسته کم انتر واضح از خاطر ازی واضح است که این جی کسته سروینگ بیسد اون سروینگ است اینا فر مثال اگر تو میگی یار کپ مطلب مردم ایر میگیره که سایز زو کپ کسته 240 میلی لیتر است 240 میلی لیتر یا سی سی والا که گر مردم سی سی والا خوش داره 240 سی سی است لیکن یک کپ کسته دو سروینگ است سروینگ مطلب شسته که یک وقت که تو باید گو چیز رو بخوری باز همزو خاطر همیشه که تو که سروینگ رنج که مردم میگه یک سروینگ کسته 4 فلورنس اونس است 4 اونس یا هاف کپ یا کسته 120 میلی لیتر 20 میلی لیتر یا 120 سی سی تمام یک چیز است 4 مطلب مردمایی که د اونس آموخته 4 اونس برابر 120 میلی لیتر 120 میلی لیتر برابر 120 سی سی است تمام از نکست یک هیچ چیز است و تمام از نکست یک سروینگ رم مثلا نال تو میگم ما آیس کریم بخورم چی قضا آیس کریم بخورم هیلدی باشه زو زیاد ما آیس کریم نخورم یک سروینگ چی هاف کپ چی چیز است برابر 120
20 میلی لیتر یا 120 سی سی هر کدامش مطلب چرا که مردم مختلف ملک‌ها مختلف کانسپت دارن. منی امریکا کسته یعنی اونس و پاوند و یعنی چیزا کسته است امزو خاطر کسته اینجا مردم هم یک سروینگ مربید یک سروینگ مطلب تو برایش کسته 4 اونس مو برای فرم سال دست چرا که اینج کپایز نمالم در کده ولی کپم که تو کنی که اگر گفت 4 اونس یا فرم سال اگر تو یک کپ را که تو وردی بازی میگه 2 سروینگ مثلا 2 وقت بخور ایتانی که فرم سال تو یک کپ آیسکریم گرفتی یک وقت خوردی مطلب تو او آیسکریم تو که باید تو 2 تایم بخوردی و تو یک وقت خوردی دیگه اون کسته برای است تو کسته از ذرات جان تو کسته چیزی که ذرات تو کده زیادتر است دیگه مثلا خاطر کسته اینج کسته اینی چیزا کانسپت درنه که مثلا تو اگر ادلت تو چی قز بخوری آیسکریم بخوری تو چی قز بخوری چاکلیت بخوری تو چی قز بخوری نان اگر تو مخوری چاول اگر مخوری تو چی قز بخوری لوبیا مخوری گوشت مخوری چی قز مخوری سروینگ والا بیست است مثلا تو مونپلی مخوری چی قز مخوری پیش گونیش مخوری یا فرمسال پیش یا اگر حلوا خوردی پورا دیگر تغییر کسته در پیش خطانی یا فرمسال کسته نه تو باید بریز میجر کنی. ما یک چیز انگلیزار کسته خوش دارم که اینجی کسته میجرمنت دوزج کانسپت بسیار کسته اینجی مضبوط است. منی مدیکال خو اگر تو از دوزج چیز رفتی خو مدیکال ایرر منی عام آدم خو کانسپت ایرر خو نیه چرا که اون خوراک دیگه لیکن اونایی که هیلث کانشس اونا سروینگ سایز خور کسته ضرور میله یار فرم مثال اگر ما میخورم پروتین کسته ما باید چی قز بخورم یک سروینگ سایز یک پروتین کسته دیگه وقت چی قز است کربوهیدرات سروینگ سایز چی قز است فرم مثال اگر ما کسته گرینز میخورم یا مطلب ما سلاد میخورم سروینگ سایز چی قز است اگر ما یوگورت میخورم یا فرم مثال ماس میخورم چی قز است سروینگ سایز آیس کریم سروینگ سایز چی قز است دیگه هیچ چیز ضرورت نیست که ما شمار بگم گوگل کی کنین شمار گوان تو گوگل شمار میگه یار سروینگ سایز چی قز است اگر تو بگی یار می سروینگ سایز ما د امریکا نیم فرم مثال ما زیر جایست که ما سمجو على سودانه که منی پلاستیک سودانه کیلو حساب سودان بس تو اینجا میگه یار چند گرم از یک است یک سروینگ سایز است گوگل کنه تو گوگل میگه چند قاشق از یک است فرم مثال یک سروینگ سایز است تو وان تو کست تو گوگل یک سروینگ سایز تو کانسپت شکست تو میده. خب به هر حال موز تاپیک کست کم درو دور میشه لیکن ما گفتم یک کانسپت سروینگ برای دوستا کسته بسیار لازمی است چرا که منی دوستا کسته حصه فرهنگ از مو کسته جور نشته و ما شما خبر است که ما بله فرهنگ یا بله کلچر کسته کافی امفسایزم کافی زور میزنم که کلچر یا فرهنگ سازی بسیار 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 کسته ضروری است برای یک قوم برای یک مردم کسته برای خانه برای یک شخص حتی کسته که تو برای خود یک فرهنگ سازی منی. به هر حال دیگه در نظر من تا که ذهن از ما سروینگ سایز و کانسپت سروینگ سایز بز مایرم کسته امفسایز که اینجا کسته گفتم قچمو کسته بگم. خب واپس طرف کافی موری تبال ما که دوباره کافی صرف دوباره دوزج چی کسته گپ زدم. دوم کانسپت که مطلب منی مدیسن است از نقطه نگاه دوایی طبی مدیسن مدیکال هر کدام شما میگین او تایمینگ است مثلا اگر تو پیش دکتر که مور میگه یار اینی گولی که تو مخوری مثلا یک گولی صبح یا چش تو بگاه نه تو میگه 3 وقت کسته بخور یا تو میگه اینی چیز بخور پیش از نان بخور یا میگه تو قد نان بخور یا میگه بعد از نان بخور ها یا میگه تو پیش از خواب بگیر تو یک تایمینگ میده تو یک خاص تایمینگ میده دیگه نالی اگر تو دوایی را مدیسن تو از تایمینگ شی لیت کلو لیت کنی یا مثلا کلو گاه کنی یا تایمینگ شی تو ملوث نیلی مطلب تو در نظر خون نیری ور کسته ایسی مدیکال ایرر هسته ایر مدیکال ایرر کنسیدر میشه دیگه اینجا کسته کافی هم کسته چرا که مو ایر دینوانی گفتم که استیمولنت نه برین تو استیمولیت منه د مغز تو ذهن تو کسته د تحرک میره د حرکت میره دیگه امزو خاطر کسته چرا که منی جست تبدیلی میره ایم کسته خود یک مدیسن است بس امزو خاطر کسته تو کافی که مخوری یا خطور مقدار شی گفتی دیوم کسته تو چی تایم بخوری ای هم کسته بسیار اهمه. خب بیل ما کسته برای زی دوستا کی تایمینگ شی کانسپت شی کسته برای شما کسته کم واضح کن دیگه نال مو کی بیدار است. خب اینال مستن کسته حساب کو منی جسم از مو کسته یک تایپی کیمیکل است به نام ادونوسین دوستایی کی بخشش باشه دوستایی که رجحان چون طرف بیولوژی نیست طرفی زیست شناسی نیست مازونا کسته معذرت میخوایم ما میخوایم میره کم دین دوستایی که بیولوژی میخوانه خاص طور پر استودنتایی که بیولوژی میخوانه 19 مطلب والا یا اف سی والا استودنت کم اونار دینوان ریمایندر کسته چرا که اونا شاید خوش شوای که یار
نه این یک چیزی که ما میخوانی تو خیلی مطابق یک پرکتیکال اکسپکتشنز داره. شما ادونوسین را کافی شیشندین در صورت ATP میخوانین که مطلب که استمو کرنسی انرژی کرنسی سیلز که استموگی که مثلا سیلز را که است هر خولیه که تو منی جان داری هر سیل هر سلول مطلب دم خصوصی زبان شما رو دارم که شما دارین پاور هاوس زور که است یا مثلا انرژی که شما رو میده کرنسی زور که است ATP شما شندین دیگه ادونوسین ترایفاسفیت که است که ما شروع میگه دیگه ادونوسین که است پارتی بیلدینگ بلاکس DNA هم که است بیلدینگ بلاکس DNA و RNA هم که است که مطلب ژنتیک متریال از ماست. دوستایی که برای عام دوستایی که ایزی چیزار لفظای از مرکزی تکنیکال لفظار آشنایی ندارم از معذرت میخوایم ما واپس طرف آسان لفظ شمار سمجھاو کدوم اور لیکن ما برای دیگه دوستا که استخالی میخواستم بگم دوستایی که بیولوژی میخواسته که من چیکسته کم اشاره کن علاوه ازو که ادونوسین که منی مدیکال که برای هارت اریتمیام که استعمال نمیستن که دل تو ارتعاشی به ترتیب که داشته باشه دل تو که بس برای آرام کدو زوم که مطلب یا برای دل تو برای سیلو کدو زوم که ادونوسین را که د عنوان دوايي هم که استعمال میشه. خب کافی چیزا گفتم تا که مطلب یک لفظ در ذهن چون بوم نمی تمام چیزا گفتم او است ادونوسین. ادونوسین که یک کیمیکال است که او حصه جان از ماست بیلدینگ بلاکس از ماست یعنی هر خولیه از ما جوړشته اور مو که د عنوان یک حصه انرژی هم از ماست هر چقدر که اکتیویتی مونی پارت ATP است مثلا یک حصه از مولکول هم که تشکیل میده. علاوه از او که ادونوسین وقتی که مثلا که تو تمامی روز که تو بیدار هستی تو میخانی کارنی بازی مونی سوشالایز مونی مثلا هر کار که تو مونی پور روز که تو زمانی مقدار ادونوسین که است منی دماغ تو جمع شدو شروع مونه پس امزو خاطر طرف بیگا که موری مطلب سو بیگا کمه هر چه کس که تو طرفی بیگا نزدیک میشه طرف شاو که تو نزدیک میشی ادونوسین مقدارش منی دماغ که است جمع شده مور دیگه مقدار که میرسه کافی مقدار که جمع میشه بزو برین تر سلو مونه پورا جان تر که است دماغ باडी تو برین تو کنترل دیگه از یک لحاظ دیگه همزو خاطر پورا جان تو که است سلو میشه چی مایت پود میشه تر که است خواو میگره و توره خواو دلجینه. خب دیگه اینالی که است کافی چی کار منه کافی که است وقتی که تو کافی مخری کافی که است دمنی برین تو که است همزو علامونه که اکت نکی ما ادونوسین استم. خب مطلب ما کیمیکلی که است ادونوسین استم بازو که است د جای چیکار نکی مطلب مو ادونوسین را که است از اکشن چی بلاک نه مثلا گفتم نه که ادونوسین منی جان تو که جمع میشه مقدارش که زیاد میشه بازور که است تو را خودلجینه مطلب ما برای ساده مردم گم چرکی نه نیورو ترانسمیترز است و شو دوستا که است اگر اونا تکنیکال خوش تر ما خودون چون گوگل کنی چیزا سرچ کن لیکن بعضم برای دوستایی که اینترستید است شما خبر است هر خولیه که است د گیرد خو که است مختلف که است حساب کنو که د زبانی چیزه که است کی انلاک ولا که است کانسپت داره نه که منو که است د بیروی سیل که است ما میخوایم کوشش کنیم که تکنیکال چیزا استعمال نکنیم عام زبان استعمال کنیم خاطر درو سوچ کردیم که مطلب ریزیم ما که است چی کانسپت کنیم حساب کنو که بیروی سیل که است نه مختلف انواع و اقسام پروتئینز است ریزه پارتیکلز پروتئینز است یا شوگر است. خب دیگه نال فر مثال که است هر کیمیکلی که میخوایم منی سیل تو جمعش نه بعضی خاص پر نیورو ترانسمیترز و چیزا که منی سیل تو گوت تبدیلی کنه اونا که است خود دزی ذراتی پروتئین یا دزو ذراتی شوگر که است خود میچسبنه. خب نور که مطلب دزو چسبید بزو که است توریزو و اجازه میده که منی سیل ولی دیگه حساب کنو که هر سیل که است خود بارډر داره. خب بارډر که است خود گارد داره بزنال که است هر آدم که ما اونا که است مختلف مخصوص گاردا که است اونا را اجازه میده یا که اونا که است درونی خولیه که است یا درونی سیل که است بوره معلوم نیست که ما برایشون پیچیده کدام یا آسان کدام. پس دیگه امروز خاطر دیگه اینجا که است چیکار نکی یعنی ادونوسین که چیز بخشش باشه کیفین که دمانی کافی است یک حصه کافی است وقتی که تو کافی مخری کیفین ازی که است ما خود رنگ ما ادونوسین استم پیش سیل پیش خولیا پیش چیزی که ما که است رنگ ادونوسین وری استم اکت نه رنگ ادونوسین وری بزو که است مور قدزو گاردا یا قدزو پروتئین یا قدزو شوگرا حساب کن ما درو چیزن خود قدزنا خود که است میچسبنه. خب بازی که است چیکار که ادونوسین که است اینجا بلاک میشه. خب گفتم ادونوسین کارش چیز بود که جان تو سلو داون کنه
تو کسته بوری خاو کنی خب شاو تو خاو کنی بس تو که خاو کدی خب باڈی تو کسته منی خاو کسته رست اند دایجست دیگه نه یعنی مثلا کسته خوراکایی که تو خوردی اونا کسته هضم شونه در دوران رست باڈی تو هر چقدر که ریپیر د کار در از مغز تو گرفته تا پوره جان تو هر چقدر که اعضا و چیزی تسته اونا ریپیرینگ هر چقدر که در کار داره اونا کسته زرد شونه خب لیکن وقتی که تو کافی بخوری خاص طور پر نزدیک شاو مثلا کسته که تو مخری بازو کافی کسته چیکار نه د اکټ مونه که ما ادونیسینم لیکن د جایزی که باڈی تور خاودلجی کنه باڈی تور کسته بیدار نه تور انرژی میده دیگه تور کسته چیز بازمزو خاطر کسته این نقصان از این چیز میشه ما گبی تایمینگ ره تور زدن که اگر فرض مثال تیما شاو که تو مثلا تو کافی خورده د جایزی که فرض مثال 8 بجه 9 بجه که شده نال تو باید باڈی سلوش نه چی ماید خواب بگیره تو بور خواب شده تو تیم که تو کافی مخری یک تیم تو 6 2 بجه شام یا 12 بجه تو وقت سر شام تازه سر شام شته یک تیما یک و نیم بجه شاو 2 بجه شاو تو تبال ششته کسته یا میخانی یا کمپیوتر تو یا بندار نی سوشلایزینگ 2 بجه 2 نیم بجه 3 بجه تو بیله کسته خاونی بس تو که صبح کی بال مشی صبح کی تو از خواب بیدار مشی اگر فرض مثال نیچرال پروسس باشه یعنی تو کافی نخری آدم کسته کافی نخری چای نخری کیفین نخری مطلب تیمای سر شاو کسته مگم بیا از چشت بعد که تو بند منی تایمینگ کسته درو گپ شی میزنم دیگه این مثلا کسته اگر ادونیسین مو نیچرلی مطلب منی دماغ جمع شه بس تو کسته است که مو 9 بجه 10 بجه 8 بجه ارچم که تو مطلب تیم خاو تسته که تو خاو منی باڈی کسته پراپر ریست ونه پراپر کسته چیزا کسته ریپیرینگ شی موشه صبح که تو از خواب بیدار میشی تو بالکل یک نو انسان هستی پر انرژی پر چیزا کسته ریفرشتی تازه تر تازه تیاری که مطلب روز خور کسته آغاز کنی قط انرژی کسته چرکی پر روز که تو خواو که میشه مقدار ادونیسین کم میشه صبح که تو بالی تو یک بالکل نو انسان هستی لیکن اگر تو کسته کیفین خوردی الکیفین کسته اکشن که ما ادونیسینم بازو کسته رای ادونیسین خو بلاک کده بازمزو خاطر تو خو بیدار منده بس نه صرف تو رست نکده تو کسته چیزا نکده مقدار ادونیسین کسته منی جان تو منج منده تاوت امر کس چرک رای زور کیفین بلاک کده بازو ادونیسین خو گوجه گم خو نشته خو منی برین تو منده دیگه یکی تو بیدار منده نه جمش مقدار فول زیاد شده پس امزو خاطر وقتی که تو خاو منی خب دیگه او کسته تایم میگیره که از منی باڈی تو کسته چیز است نه کیفین کسته لیور تو بگیره و پروسس کنه مطلب کسته از منی جان تو کسته و برو بدر کنه در صورت پیشاب کسته باقیش کسته دیگه او یک تایم داره که مطلب لیور تو کار کنه و گردای تو کار کنه و تاکه مطلب کیفین از منی سیستم تو برو بدر کنه از منی جان تو برو بدر کنه تا او تیم ر دی ادونیسینا جمش داره یا نه کسته بزمزو خاطر تو شاو خاو منی سی خواهم خو مطلب دیپ خواهم خو تر نورفته باڈی ته ریپیر شي میساب شده مطلب تمامی زنار دیگه اونجا خاطر شو وقتی که تو صبح که بیدار میشی چی مای تو یا بال از خواب بیدارم چی تو که بال شدی او قطعی تو تلخه فول لو انرژی فول مطلب انرژی تو فول لو مور تو فول آف فول د سختی دیگه تا کایر تا که تو کافی نخوردی تو مجبور که تو کافی خوردی یک نو استیمولنت استیمولنت نه بیلا چی ماش بدار بعضی کافی خورار تو نه که مطلب یار ما کافی ما دماغم درو کار نه ما درو روز خو استارت نمیتم چرک ما کافی نخوردم بل ما کافی بخورم بس ما کسته بیدار بشم دیگه اگر تو کافی نخوردم ما سر درد نه یار موډای ما انرژی نه درم ما فول لو انرژی فول چیزه چر که تو نیچرل سایکل تو میده کنه پس امزو خاطر تایمینگ هم کسته بریزی بسیار اهم است خو بس تو چی تیم باید کسته کافی بخوری دیگه تو صبح که تو بیدار شده اینا مثلا ما تو ریزگی خو درو قسم مثلا مو که ریزه بودی خو خوش داشتی که بوری فوتبال بازی کنی صبح کسته مطلب مرافتی میدانی کسته مردم دبل میکرد بچا کسته بازی فوتبال بازی میکرد یقین که صبح که مرافتم که دبل که مرافتم یا مثلا کسته چیزا که مرافتم فوتبال که بازی میکرد که ما دی چای نخورده هیچ چیز نخورده هیچ چیز نه چای نه کافی موید کانسپت نداشتی چای لامور تبال نخورده دی لیکن فول بیدار فول الرت فول ریفرش فول انرژیتیک لیکن یا کی مطلب کټشته کم مطلب د چای کې وختشته بس باید گو کپ چای که بخوری چیزش نه الان که چای اسمه دایلوت ہے لیکن بعضم کسته مو قزم تو مقدار کیفین کسته تو دیستارت منی نه مثلا تو سر شاو بشک چای اسمه کسته لایت که مو مخری اینال کسته ور تو چیکار بدانه بزینال مثلا این توخ کلو یک سوشل اکسپکت هم داره نه سوشل اکسپکت از مو درسته که یا خصوصیات چای مخری
یا خود تو قدندوالخ تیمای پیشین کشیشتی بیرو چای دیگه ورمزو شیر چای دیگه منیزم کسته باید یک گلوک چای منیزو انداخته باشه اسپیشال دانه دار چای رم کسته فول یک مقدار رم فول استرانگ کڑکدار چای که تو زدی بازمزو خاطر دیگه اور تو بیدار نگانه دیگه تا سیستم تو تاور کیفین پروسس کنه برو بدر کنه چند گنټه خشر میلک دیگه امزو خاطر کسته اوچ کار نه کی نیچرال چیزر کسته از غول کسته پس بنا پس بنال مثلا دینوان مثالی تر مگه اگر تو فر مثال تیمای چشت اگر یک کپ کافی خورده باشی او تو میلک تا چیزر کسته تا یک 12 بجه شاور بیله کسته زمینی سیستم تو کسته ټوټلی برو درش نسرش دیگه شما خود اندازه ده که مطلب چه قصبلی باڈی اثر انداز شه بس امروز خاطر بهترینی تایم اینه که مگه تو کی وقت صبح که بیدار شدی مثلا تو کوشش کنی که خود خامخته نکنی دیگه لیکن بلکه مو انرژی نیچرال انرژی صبح که تو بال میشی خود باڈی تو انرژی میده که برای که روز پیدا کنی بل دیگه مطلب چمای دا بجا تو کارای خمونی خاندوی خمونی سکول خمونی کار خمونی هر چیز که مونی چمای دا بجا از دا بجا بس تو یک کافی که بخوری بس تو دوباره انرژی میده نو استیمولنت میده بازو که است تورچ کار و انرژی و استیمولیشن ازو که است تورنگانه دیگه یعنی دوران روز که تو مطلب چیز داشته باشی بازو تا سر شام را که است و باڈی که است از منی جان تور برو بدرنار چیز که است پس سر شام باز بعد تو نیچرال پروسس دیگه دونیشن کافی منی جان تو جمع میشه باز بعد تو خاونی شاو خوب تایت بیبیز والا که سلیپ منی باڈی تام صبح که تو بال میشه تو که است ریفرش تر است البته که تو که کافی آموخته باشی تو خود نمیتونی اچانک استاپ کنی دیگه تو باید دوره مقدارش کم کنی تایمینگ شر چیزا کنی بزرگ کست آوگی کنی سیلو خود خرزمانی کافی کست خود تو برو بدر کنی امزو خاطر دیخو مقدار دیوم کست تایمینگ اینی دو چیز کست بسیار اهم است سیوم چیز که مطلب ما شما گفتم اگر دیاچ متوال منده باشه گفتم که لایت روستید کافی کست زیادتر بینیفیشل است و از او قدم اهم اینی است که مطلب کافی دارک کست برای فایده منده دارک یا بلک کافی مطلب ازی است که منیزو تو شیر نندخته باشی یا فرض مثال اگر شیر نندخته باشی منیزو قیماق نندخته باشی و انواع و اقسامی شیرینی منیزو نندخته باشی خاص طور پر کریمر کسته اون چیزا کسته نندخته باشی بلک کافی کسته ورم کسته اوگی در نظر از ما کسته اگر برای دوستایی که هلت کانشس است ورم تایمینگش خیال کرده ای در نظر از ما کسته بهترین است خو اینالی این دوست مکسته گفت یاری کافی چیز بلایه مطلب از کجا آمده چطور آمده دوستایی که اینترستید نیه مطلب ویدیو دراز میشه دوباره هیستریش کسته یک کانسپت چیز گوایز منی است که دوباره زی کتابا لیکاشتم تر که دوست مو کسته مو گفت دیگه مطلب منی یورپ کی کافی کی پاپولر شده و از خاطر ازی بوده که مردم درینکینگ واتر شکسته یعنی آوی خوردنی آوی آشامیدنیش که بوده آبی آشامیدنیش که بوده فارسی که ما میگی اونا کسته صحیح نبودن مطلب قابل خوردن نبودن قابل چیزا نبودن مثلا خاطر مثلا اگر تو یورپ را چند صد سال که است که تو پیش بری مثلا ما د امریکا را گپ میزنیم 1.5 سال تو که پیش بری یا مطلب 1.5 یا 200 سال پیش بری ایندور پلمبینگ نبوده مثلا که ایندور پلمبینگ مطلب چیست که منی خانه پیفای نبوده ترتیب پیخانه باشه و غسل خانه باشه و پیف کشی باشه و او گرم او یخ باشه و هیچ چیزایی نبوده مردم که د بیرو یک دانه خانه آینگی چیز چوبی که است جور که درون مزم رفته یک سولاخ کرسی ورشته یک سولاخ اونج پیخانه مکده دیگه بس امزو خاطر که است آوی چرکی مطلب که است آوی فاضلاب که مومگی یا مطلب سویچ که مومگی یا فرض مثال آوی نالی که مومگی یا پیخانه که مومگی گلاب درویشم که است دیگه اینا قد آوی خوردنی بعض اوقات که است میکس مشته چرکی می آوام رفته منی طالب ملاب رفته دیگه اونج گوسبوم بخور بوزم بخور دیگه سگم منی شیشاش کنم بخشش باشه دیگه مطلب جانورا بخور و شاش کو میلگی کو دیگه بس انسان هم که است میلگی انسان خاص قرط و بزمور اپاس بال کو بزمور بزمزو خاطر چند سال پیش که بوده منی یورپ ناجوری کوره که است بسیار زیاد بوده دایریا و غیره که است منی مردم از خاطر ازو که منی ازو که است آوی آشامدگیش صحیح نبوده امیا دمیال که دمزی روز که مو زندگی نی یک کټه مسئله دایریا که است یا فرمسال ناجوری میده که است د منی یک لوگ افریقایی ملک حتی که منی ساوت ایشین ملک که است مثلی باز جای انډیا و پاکستان و بنگلاديش هم که است تاول مسئله چرکی آوی خوردنی آو آشامدنی صاف نیه او مردم که است میلگی انسان که است قضو گرد میشه که مخرن کورایش که است خراب میشه
دیگه امزو خاطر کسته انگریزا چرکی رنگی پاکستان اندیا وری بوده او زمان کسته رنگی افریقا وری بوده مردما کسته دیگه صفایی و چیزا نبوده و کانسپتی جراثیم و چیزا کسته منی مردما نبوده باز امزو خاطر مردما کی او کی مخورده و نکلو ناجور میشده لیکن باز مردما تو که کیار اگر مو بیر کی مخری باز او چرکی مطلب بیر خود خبر که منیزو الکل دیگه باز الکل برای پوره بکتریا نه برای بعض اقسام بکتریا کسته و دینوانی حساب کنو که بکتریا رو مکشته دیگه چرا مقداری 100% الکل نه مطلب تو اینالی الکلی که توی علی منی مدیکال که تو دستای خور صاف مونی یا اکوپمنت صاف مونی یا اوزار که تو صاف مونی قچی و مطلب خالص الکل دیگه لیکن منی بیار خو مطلب شوگر هم است دیگه خوراک تیار کردم خواسته برای بکتریا کسته چرا که خمیر شده دیگه مزو خاطر کسته بعض اقسام بکتریا کسته برایش فایده مند بوده مزو خاطر بز مردم اختیاره که مو که اگر آو ساده مخری کور درد میشی ناجور میشی انواع اقسام ناجوری کور دردی لیکن مو بیار که مخری قز ناجور نمیشی لیکن بیار هم 100% پروتکشن اگینست بکتریا نمیده دیگه 100% کسته 100% کسته باکتریا یا بکتریا کسته نمکشته جراثیمار کسته نمکشته دیگه مزو خاطر کسته وقتی که کافی مایه کانسپت کافی درسته این مطلب کانسپتایز منیه دیگه این مطلب شما توغم میتونین آنلاین کسته دیگه مطلب وقتی که کافی از عربیا مایه بریزی که کافی رو جور کنم نه آو جوش میده تو که آو که جوش میدی بس پر جراثیم رو مکشه باز امزو خاطر وقتی که اینا کافی جور میکردن چرک بریز تو با آو جوش بدی بازو جراثیم رو مکشته بس کافی که مخورده تو که هیچ کور در دیت نمکشته ناجور اثر بیارم کده خوبه باز امزو خاطر شما منی سوشل لایفی مغرب که است شما میگرنین که بیار مخوره مردم یا کافی مخوره ریزن چه نیست که مثلا نه یک تردیشن داشته یک زمان نه آوی صاف نمید خود از این دور مو ضرورت نداره دیگه از این دور تو مطلب اگر تو فرمسال جای شهر میشنی یا دهات میشنی یا دگول اقا میشنی که آوی چیزانی خب باتل واتر میلام شده روز مگر باتل واتر بعضم جای مور کردم که ما باتل واتر زیر بلش ترست نمونم مطلب مدام مردم منیزی زنم سفر مثال تو گوجه پاکستان مور میگار نه او نل کرمنیز باتل واتر کسته میندخته دو اونچ کسته تو ریکمند نکی فر مثال کسته تو کاربونیتد کسته چیزا کسته مخری دوران تریول کسته اگر چون برای تو نقصان ده صحت شي لیکن کم سے کم تو از دایریا بچاون خاص طور پر اگر تو درو سفر منی نه سفر که یک کټه مسله است که تو گو خوراک بخور تو پیچیش کن بس د سفر تو پیچیش بس جان د جوړ دیگه برابر بس همزه خاطر بریزی که تو ناجور نشنی چیزا کنی مګر د جایزی که تو آو بخوری تو آوارتم خبر نی که متن منیزو انواع اقسامی بکتریا باشه چیزا باشه که تو ناجور کنه از همزه خاطر کاربونیتد مثلا تو پیپسی میگیری یا فانتا میگیری یا کسته فر مثال کسته ایدیال د امریکا کستما نمایش کست زیاتر د یاد ماینجی مطمئن جینجریل داره یا فرم مثال دکتر پیپر داره دیگه دوستا کست اون جو چیز دیگه داره فرم مثال اسپرایت است دیگه کاربونیتد والا چیزار کست اگر چی مو منش شوگر داره یا فرم مثال بعضیش کست منش کافین داره لیکن چرک تو د سفر دیگه تو برای چیزا نمونه دیگه که تو تشنگی بشنی که تو که مخریم فرم مثال کست ازی که تو آوی چیزار بخوری که تو خبر نی کی یاری مطلب چیرنگ آواسته که ما بخورم کور درد نشون دوران سفر مطلب تو ریکامندیشن امر خب دوستا یہ مطلب منیزی قصه دردراز منیزی کسته دیگه چیزام است که ما مطلب میتونم منیش اید کنم لیکن شاید برای دوستا کسته بورینگ باشه برای باز دوستا کسته ویدیو هم کسته کافی لینک میشه بعضم دوستا کسته شاید ما اکسپکت باشه که ما میس کرده باشیم اکسپلین نکرده باشیم شما تهانوز شاید سوالات داشته باشین شما اگر در ذهن شما گو سوال ما گو تجویز ما یا گواهی که ما در منیزی ویدیو گفتم شاید قد زو اختلاف داشته باشین یا بهتر ایده داشته باشین ضرور کسته دزما کسته برسن